سلام قدسی. سلام عرض شد. اینجا چی کار میکنی؟ واسه چی اومدین اینجا؟ وقتی عروسمون بی سر و صدا بیزاره میره بیرون، این وظیفه ماسونو برگردونی. خیلی وظایف دیگه هم داشتین که انجامش ندادین. نکنه یادتون رفته اینا رو. ببین اگه بخوایم بزرگش کنیم نمیتونیم مشکل بچه ها رو حل کنیم. بهتر شما اول از پسرتون بپرسین که چرا کار به اینجا رسیده. بین زن و شوهر اگر حرف شک و بی‌اعتمادی پیش بیاد دیگه رابطهشون درست نمیشه. اینو هم شما خیلی خوب میدونین هم من. شما لطفاً الینا رو صدا بزنی. اون نمیاد. اگه اون الان بر نکرده بعدش هر اتفاقی بیفته مسئولیتش با خودشه. نمیخواد تو نگران این موضوع باشی. دختر من خیلی خیلی عاقله. وقتی از اون خونه بیرون میومد خوب میدونست که قراره دیگه نتیجهش چی بشه. ببینم شما این رفتار احمقانه‌شو قبول داری؟ اگه تو اینجوری فکر میکنی دختر من احمقه؟ باشه اینجوری فکر کن. شما یه بار الینا رو صدا بزنی؟ من اومدم. چی میخواین بگین؟ حاضر شو اومدیم ببریمت. چرا؟ دخترم، بین زن و شوهر دعوا میشه ولی به این معنا نیست که اتفاقی که بین من و علی افتاده بهش دعوا نمیگم. تو برو خدا تو شکر کن با وجود اون مسائل اومدیم دنبالت. شما برین شکر کنین که با وجود همه چی من بی سر و صدا از اون خونه اومدم بیرون. درست رفتار کن. اوه، حواست به رفتارت باشه. من درست رفتار کنم؟ به به، در خونه از بیرون قفل بشه، حرفی نیست. یه دونه نون تو خونه بهم ندن، اینم درسته. تو هر گوشه یه خونه، حتی تو اتاقم دوربین نصب بشه واسه کنترلم. من نمیتونم با کسی حرف بزنم، نه پیش کسی برم، نه کسی به دیدنم بیاد. اگه من دختر بدی هستم چرا اومدین دنبالم؟ چون محافظ 24 ساعت و خدمتکارتون بودم واسه همین. باشه دخترم، الان که ناراحتی تو ریختی بیرون، پس به نظرم شما هر نظری دارین برای من فرقی نمیکنه. من فقط طلاق میخوام. پس طلاق میخوای؟ آره، که هر کاری دوست داری انجام بدی، که با شهزاد لاس بزنی و هزار تا کار دیگه. من طلاقت نمیدم الینا، فراموشش کن. اشکال نداره، گزینه های دیگه هم هست. گفتم که طلاقت نمیدم. این خواب و خیالام از کلت بکن بیرون، حسرتشو به دلت بیزنم. بریم مامان. الینا بیا با هم بریم. مامان گفتم بیا بریم.